یه فلومتر داریم، جریان داخل لوله رو داریم اندازه میکنیم. آب چیلد هستش، 2 تا سنسور داره. 17 متر مکعب بر ساعت دبیمون هستش. 2 تا پمپ روشن است، 3 تا پمپ. 17 متر مکعب بر ساعت دبیمونه. اینجا ما یک کمپرسور رفکامپ داریم، چیلر هیت پمپ هست. دبی مورد نیاز 39 متر مکعب بر ساعته. خب 2 تا از 3 تا پمپ روشن کردیم، شده 17 متر مکعب. چیلر مورد نیازش 39 متر مکعب. میدونیم که اواپراتور احتیاج به یک دبی مشخصی داره، طراحی. حالا اگر دبی ما کم باشه چه اتفاقی میفته؟ چه مشکلی برای اواپراتور به وجود میاد؟ چه مشکلی برای کمپرسور به وجود میاد؟ آیا میتونه باعث بشه طول عمر کمپرسور بیاد پایین؟ آیا میتونه باعث بشه کمپرسور خراب بشه؟ چه مشکلاتی توی کمپرسور به وجود میاره؟ دوباره چکش کردیم، 3 تا پمپ روشن، 17 متر مکعب بر ساعت. 3 تا پمپ روشنه. یه نکته جالب، اینجا مصرف کننده 3 طبقه زیر چیلره، پس مصرف کننده توی مسیر افقی پخش نشده، توی یه سطحه. اما اینجا منبع انبساط، یه دونه لوله خورده، یه مخزن گذاشتم به عنوان منبع انبساط. آیا این هم درست هست یا نه؟ آیا وصل کردن این روش برای منبع انبساط درسته؟ اینجا یه اتصال داریم، یک شیر داریم، پرکن سیستمه. اون منبع انبساط رو بستیم، پرکن سیستم رو باز کردیم به عنوان یک منبع انبساط. صدای پمپ رو تغییر کرد. دبیمون 24 متر مکعب بر ساعت. خب این ناشی از مشکل لوله های پلی اتیلنه. لوله های پلی اتیلن موقع جوشکاری لبه میندازه، اتصالاتشون هم سایزی که داخلی میده کمتر هست، به خاطر همین دبیمون کاهش پیدا میکنه.